توی این آزمایش میخوایم نحوه راه اندازی درایو G120C و در واقع حرکت موتور رو به صورت دستی، یعنی کاملا ساده به صورت دستی انجام بدیم. من این کلی فیوز رو وصل میکنم، برق 3 فاز وارد مدار من میشه. نکته‌ای که باید بهش توجه داشته باشیم، چون من یه بار پارامترهای مربوط به موتور رو ست کردم، این پارامترها توش نشسته، ولی اگر نیاز بود تنظیم پارامترها انجام بشه، از منوی مربوط به پارامترها هم از طریق کیپد هم از طریق نرم افزار که بعداً با هم می‌بینیم میتونیم این تنظیمات رو انجام بدیم و باید این رو هم مد نظر داشته باشیم. بعد از هر بار تنظیم پارامترها یک بار فرایند موتور آیدنتیفیکیشن یا موتور آیدی که خودش رو این صفحه می‌نویسه انجام میشه که پارامترهای موتور من رو به صورت کامل شناسایی میکنه که بتونه توی تنظیم سرعت دور بتونه از اون پارامترها استفاده بکنه. خب الان مقداری که داره به من نشون میده نوشته ست پوینت. من میخوام برم تو حالت دستی، پس میام این کلید اتو هند رو فشار میدم که این علامت دست روی این صفحه نشون داده بشه. ست پوینت هم افزایش میدم، ست پوینت سرعت رو الان روی 180 مثلا میخوام رو 200 قرارش بدم، 190 و 200. خیلی خوب، رو 200 قرار گرفته. حالا دکمه استارت رو میزنم. این قسمت پایین در واقع PV پروسس ولیو رو به من نشون میده که الان میگه سرعت رو 200، سرعت رو افزایش میدم اینجا. و همونطور که ملاحظه می‌فرمایید الان به 1300 RPM رسیده. سرعت رو میتونم کمش بکنم مجددا. مثلا رو همین عدد 800 قرار بگیره. میام اینجا رو قسمت پارامترهای مربوط به مانیتورینگ و میخوام مقادیر ولتاژ و جریان رو یه بار دیگه من برم رو مانیتور، اوکی، و میخوام مقادیر مختلف رو ببینم. مثلا ولتاژ خروجی به ازای این سرعت این مقداره. مقدار دیسی لاین یا همون دیسی باس دیسی که در واقع رکتیفای شده توسط درایو 537 ولت هست. مقدار جریان الان 75 صدم آمپر هست. مقدار فرکانسی که داره اعمال میشه 26.9 هرتز هست. و به همین ترتیب پارامترهای دیگه‌ای که ما میتونیم ببینیم. حالا پس تو قسمت مانیتورینگ میتونیم تمام وضعیت جاری در واقع درایو رو بررسی کنیم، ببینیم چه شکلی. این میشه نحوه راه اندازی درایو در حالت دستی با کیپد.